تاج بر سر، ملت صاحب تمدن، پاک گوهر، دولتی آباد و افزون، همچو اختر زیب بخش چرخ گردون، آفتاب آفرد با نام راغون. تاجیکستان قوت تن، تاجیکستان راحت جان، تاجیکستان نور ایمان، تاجیکستان، تاجیکستان. در کنارت شادی ما بیکنار است، خاک پاکت باعث اوج و برار است. سربلندیت بلند از کوهساران، از تو ما را در جهان بس افتخار است. قوت تن، راحت جان، نور ایمان، تاجیکستان. سغد و ختلان و بدخشان کبیرت، رشت و وخیا و حصاری بی‌نظیرت، حمد و شنبه پای تخت دلپذیرت، هفت دادر متحد اندر ضمیرت. تاجیکستان قوت تن، تاجیکستان راحت جان، تاجیکستان نور ایمان، تاجیکستان، تاجیکستان. جوره یوسفی زاده دهه خودگیف سایه کوهستان مسجح است. با امر تقدیر خانواده دهقانش سال 1959 به وادی دلورزین کوچ می‌بندند. معلومات میانه را در مکتب رقم 10 جماعت دهات مسجح ناحیه مسجح میگیرد. ختم کرده فاکولته فیلولوژی دانشگاه دولتی تاجیکستان است. از آوان مکتب خانه به نوشتن حکایه، خبر و مقاله ها ذوق بی اندازه داشته است و در شعرنویسی نیز مشق قلم کرده است. از آوان دانشجویی باشد به کار ایجاد جدی مشغول می شود. آغاز فعالیت جوره یوسفی در روزنامه مشعل ناحیه مسجح ابتدا گرفته است. بعدتر فعالیت ایجادی و روزنامه نگاری جوره یوسفی با خوجند پیوند می خورد. او در هفته‌نامه آریان، روزنامه های سغدیان، هفته‌نامه ورارود ادای رسالت کسبی و راهبری نموده، همزمان به شاگردان بخش روزنامه نگاری فاکولته فیلولوژی تاجیک دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفوروف درس گفته است. با تشبث او سال 2011 روزنامه خصوصی دم تأسیس داده می شود. جوره یوسفی اعضای اتفاق نویسندگان تاجیکستان بوده، دارای نشان سرسینگی علاچی مطبوعات تاجیکستان و برنده نشان ادبی شهریار است. تا امروز کتابهایش شاخه سبز، از تاریخ مسجح، اندرخم یک کوچه، از ملت محبتم دسترس خوانندگان گردیده، هنر شاعری، پوبلیسیستی، ترجمه های منظوم او را معرفی می کنند. نتوان به پست بردن نظری بلند ما را، نتوان به پست بردن نظری بلند ما را، نتوان کشید هر سو جلوی سمند ما را، نتوان کشید هر سو جلوی سمند ما را. همه تار و پود آن چون زینخی حقیقت آمد، همه تار و پود آن چون زینخی حقیقت آمد،
نتوان فریب کردن دل حق پسند ما را. به خیال غم نیایی به سرای خرم ما، به خیال غم نیایی به سرای خرم ما. گره جبین ببندد سر نوشخند ما را. چو درخت ریشه محکم به گذار بادهاییم، چو درخت ریشه محکم به گذار بادهاییم. نبرد ز جا هوای سر هوشمند ما را. نکنی تو غیبت ما نزنی به کوه سنگ، نکنی تو غیبت ما نزنی به کوه سنگ. نبود شکست روح دل بیگزند ما را. قلم برهنه ما چو مدام در کف ماست، قلم برهنه ما چو مدام در کف ماست. هم از زنگ های عالم نخورد کلند ما را. شاعری به عشق مرغی بیپر است. اصلا همین شاعران رو به قول استاد ترزاده شاعران رو عشق حاتم میکنند و البته همه از دور جوانی بود همون عشقهای اول، سوزهای اول که بسیار واقعا پاک و منزه، بی غبار، بی آلایش بودند، انسان رو وادار میکند که از همون واقعیت موجوده زندگی دورتر رود، خیال پرور شود و همین رو در همون به اندیشه بنده همون عشق اول تجسم میکند و من بعد نیز این محبت به محبت همگانی تبدیل می‌یابد. دیگه نه فقط یک شخص رو بلکه انسانیت دوست می‌داری. منم که شهره شهرم به عشق ورزیدن، منم که دیده نیالوده‌ام به بد دیدن. شعر خواجه حافظ بلند میگه، یعنی منم که دیده نیالوده‌ام به بد دیدن. انسان دوستی با سطح عالی حتی بد دیدن آلودن دیده می حسابند شیخ بزرگوار. من خود نمیدانم چرا هر روز یادت میکنم، یک روز سوزاندی مرا هر روز یادت میکنم. هر شب به یاد چشم تو بیدار باشد چشم من، ای چشمه نور و صفا هر روز یادت میکنم. بینم ز هر رو روی تو، بویم ز هر بو بوی تو، ای صاحب حسن رسا هر روز یادت میکنم. از دیدن مشتی خزان بر لرزه می آید دلم، ای گلبهار من بیا هر روز یادت میکنم. از بیخودی گم کرده‌ام آغوش جان بخشت دریغ، از بیخودی گم کرده‌ام آغوش جان بخشت دریغ. در غصه تنهایی ها هر روز یادت میکنم. این دل که هر جایی شده در عشق سودایی شده، به تو نمی یابد دوا هر روز یادت میکنم. دل را که رود زندگی دور از کنارت برده است، جز تو نباشد مدعا هر روز یادت میکنم. جز تو نباشد مدعا هر روز یادت میکنم. انسان به اندیشه بنده نه فقط با پدر و مادر، خانواده، ده و شهر خود افتخار کند، فخر کند، آنها را
احترام گذارد، پاس آنها رو به جا آورد. به اندیشه بنده مجموع همین از همون خانواده تا محله و تا شهر و ده این یک نام مقدس است با نام وطن. ما میدانیم که در دنیا ملت‌های زیادی هستند، ملت‌های بیشماری هستند، اما دولت‌ها در قیاس به این ملت‌ها کمتر هستند، خیلی کم هستند. به اون خاطر که نه همه خلق‌ها، همه ملت‌های دنیا وطن و کشور و دولتی خود رو دارند که با آن مثلا در فهرست‌های جهانی شامل شده باشند. و من بسیار وقت شکر خیلی زیاد میکنم که ارمن تاجیکستان توانست یک وطنی تاجیکان باشد، وطنی آزاد مستقل. و ما هم میدانیم که این آزادی و استقلال رو ما با آسانی به دست نآورده ایم. خصوصا در ابتدای سالهای 90 عصر گذشته برای ملت تاجیک یک مرحله، یک زمان بسیار دشوار، بسیار سخت بود که انا همین صاحب استقلالی، صاحب وطنی ما رو تاریخ امتحان کرد که ما از این امتحانی که راستگاه بسیار امتحان خونین بود، امتحان وزنین بود، به سربلندی گذشته میتوانیم و آن یک پارچگی وطن عزیزمون تاجیکستان را حفظ کرده میتوانیم یا نه. و بنده همچون یک اهل قلم، همچون یک روزنامه نگار، همچون یک شاعر، انا همون جنگ داخلی شهرونده رو بسیار به درد قبول کرده بودم، چون که حیات و مماتی دولتی ما حل میشد. و همون وقت یک شعر گفته بودم سال 1993 و همون درد خود و درد همون زیایان و من درد ملتی خود را تا اندازه بیان کرده بودم. تو را با جمله خوبان و بدانت دوست می‌دارم، تو را با جمله خوبان و بدانت دوست می‌دارم، تو را با خوش زبان و بد زبانت دوست می‌دارم، تو را با بونشان و بی نشانت دوست می‌دارم، تو را با آسمان و آستانت دوست می‌دارم. عزیزم تاجیکستانم، عزیزم تاجیکستانم. گه از یاران گه از اغیار لبریز فغان گشتی، به خود خیلی نهان گشتی، به عالم تا عیان گشتی. گه چون گل شکفتی و گه مثل خزان گشتی، تو را ای مادر جان هر زمانت دوست می‌دارم. عزیزم تاجیکستانم، عزیزم تاجیکستانم. کشاکش هاست بهری تخت سنگینت، کشاکش ها، کشاکش هاست بهری تخت سنگینت، کشاکش ها، کشاکش هاست بهری تاج زرینت، کشاکش ها. کشانند و کشانندت بسا خوشها و ناخوشها، تو را من همچو طفلی دلکشانت دوست می‌دارم. عزیزم تاجیکستانم، عزیزم تاجیکستانم. مرا گر سر بری والله ز خاکت سر نمی پیچم، گلی پیچان تو هستم به هر کشور نمی پیچم. تو لیلایی، تو لیلایی منی مجنون به هر دلبر نمی پیچم. تو را با نازهای جانستانت دوست می‌دارم. عزیزم تاجیکستانم، عزیزم تاجیکستانم. ز قید و بند هر غایه تو را آزاد می‌خواهم، ز قید و بند هر غایه تو را آزاد می‌خواهم. ز قرض و فند همسایه تو را آزاد می‌خواهم.
ز حرف و پند بی پایه تو را آزاد میخواهم. وطن جانا تو را چون جان فشانت دوست میدارم. عزیزم تاجیکستانم، عزیزم تاجیکستانم. یک شعر دیگر در همون سال 1996 گفته بودم که در صحیفه اولی صدای مردم چاپ کرده بودیم این شعر رو و این هم یک دعوت بود در همون برای هر چیز زودتر تطبیق کردن همون سازمان سازشنامه های صلح و آشتی و این هم یک مراجعت بود به هموطنان. دوست و دشمن شناسیم و به هم آییم کی، در وطن ای هموطن با هم بیاساییم کی. شمع دین از باد تین افسرد در دلهای ما، خالصاً بر درگه حق جبهه فرساییم کی. پاسبان آستان ما همه بیگانگان، پاسبان آستان ما همه بیگانگان، یار جان را همچنان بیگانه می پاییم کی. ای بسا کیها که کیها داده ایم از دست ما، پایبندی حسرتی دورانی کیهاییم کی. هر یک دیوارسان دوری بخارای صغیر، هر یک دیوارسان دوری بخارای صغیر، همچون اسماعیل سامانی بیستاییم کی. هست ویروسی محل بازی عدوی آشکار، هست ویروسی محل بازی عدوی آشکار، این عدوی خانه را قوت نیفزاییم کی. جوره مرزای یوسف جوره هر تاجیک است، جوره مرزای یوسف جوره هر تاجیک است، هر سری تاجیک را با تاج آراییم کی. خوشبختانه ظهور یک شخصیتی برجسته، یک تاجیکی واقعا دلسوز ملت و مهن، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان به این سوالهای ما بر این شاعران پاسخ داد و این مرد خدا توانست ملتی در خاک و خون فتاده را به خود آرد، آن را به خودش شناساند و توانست همین استقلالیتی وطن ما، استقلالیتی ملت ما را تأمین کرده تواند. کهن ملت جوانی یافت از درمان استقلال، کهن ملت جوانی یافت از درمان استقلال، جهان بشناخت تاجیک را خوشا دوران استقلال. هزاران درد ملت بود بر دوش ابرمردان، که رفتند از جهان با حسرت و ارمان استقلال. گذشته ظلمت ملت کشی تاریخی به انصاف، درخشان گشت اینک مشعلی رخشان استقلال. بسا ملت که به دولت بود در عرصه عالم، بسا ملت که به دولت بود در عرصه عالم، زهی تاجیک که دولت یافت با ارکان استقلال. زمین برهای عالم لفظ تاجیکی تنین انداخت، پرافشان پرچمی ما گشت چون پیمان استقلال. دیگر از امر این و آن رها شد گردنی تاجیک، دیگر از امر این و آن رها شد گردنی تاجیک. فرازد تا به گردنها از این امکان استقلال. زمین از آن دهقان شد ببین کشتی نوینش را، نموی تازه پیدا کرد از باران استقلال. نبیند رنج خار و خس
نچیند تا وران ناکس، ابد باشد شکوفان لاله خندان استقلال. ابد باشد شکوفان لاله خندان استقلال. روان شد کاروان بخت ما با ساربان خود، زهی ای پیشوا امام علی رحمان استقلال. مادر واقعا یک تمثالی مهر، محبت، صداقت هست که از قدیم الایام همه شاعران دنیا این چشمه حیات را، چشمه بقا را وصف و ستایش میکردند و بنده هم هرچند که پدر بابا کلان شدم، صاحب ابیره هم شدم شکر خدا، اما گاه و ناگاه سیمای مادر پیش نظرم جلوگر می شود و خود را مثل یک کودک حس می کنم که در آغوش خیال مادر خود به خود تبسم می کنم، لبخند می زنم. مادر یک محبت دارد که اون را نمی توان به فکر من با یگان سخن، با یگان اثرهای دیگر هنری، شاید هیکل و رسم تصویر نمود. و شاید از همین سبب است که از همون اول دنیا تا امروز مادر را وصف و ستایش میکنند، اما نقطه تمت گذاشته نمی شود و بنده هم همچون عرض سپاس به مادر بزرگ مهربان خودم که خیلی دوستدار واقعا ادب و هنر هم بودند و بیت‌های زیادی همون خلقی کوهستانی را می دانستند، چون عرض سپاس به روح بزرگ اون کس یک شعر نوشتم که شاید عرض سپاسی بنده برای همه مادران تاجیک، برای همه مادران دنیا باشد. میریشت دراز رشته عمر مرا، گر چرخ فلک به دست مادر می بود. دنیا چو بهشتی تازه و تر می بود، هر گوشه گلستان معطر می بود. آسایش و آرامی میسر می بود، رمزی همه کشورها کبوتر می بود. گر حکم جهان به مهر مادر می بود، هر خاک گرفته پسر زر می بود. دختر همه جای تاج بر سر می بود، در کام پدر لذت دیگر می بود. مادر که نبود کی پیامبر می بود، عالم ز هدایتش منور می بود. یا پادشه سرور کشور می بود، با عدل و خرد شاد و مظفر می بود. میریشت دراز رشته عمر مرا، گر چرخ فلک به دست مادر می بود. مادر تا بود توانم مادر، پیوسته بود ورد زبانم مادر. این مهر که در سما بود دایم نیست، این مهر که در سما بود دایم نیست. ای مهر ابد روز و شبانم مادر. حیفا که گذشت ایام عاشق بازی، حیفا که گذشت ایام عاشق بازی. ایام جوانی ز ما ناراضی، ایام جوانی ز ما ناراضی. ای با این همه سیر کاریت بیکاری، باره نکشی دباشی باری نازه. آی
آیا ای یار که مرا سوخت و نسوزد دیگر، عشق که مرا بود و نیاید از سر. عاشق شدن این است چه تولید شدن، عاشق شدن این است چه تولید شدن. دوباره کسی ناآمده است از مادر، دوباره کسی نامده است از مادر. آیا ای سوزد سوزد خونه دشمن سوزد، آنه که تو را برید از من سوزد. ای کاش چنان من تو می سوزیم، ای یک لحظه دلی به غم رهزن سوزد. آیا عمر باری عشق تو بردم، از عشق تو شهد و زهر خوردم. ای پیش از تو اگر که من بمردم زیستم، ای پیش از تو اگر که من بمردم زیستم. ای بعدی تو اگر که زنده ماندم مردم. آیا